ممنون از دوستان. همونطور که وعده داده بودیم ماجرای مرگ حمید یا ابوال کورکور میخوایم بپردازیم. مدیا مفصل در این مورد بررسی کرده، اطلاعات جامعی هم داره که قراره به اون بگه، اختصاصی و روایت دست اول. بله، همونطوری که هم شما اشاره کردید هم بچه‌های دیگه، ابوال یا حمید کورکور دیروز بعد از اینکه 2 سال به صورت مخفیانه زندگی میکرد، خب مکان مخفیش رو پیدا کردن و باعث شدن که خب درگیری صورت گرفت. در لایو اینستاگرام ابوال به مردم اطلاع داد که بیاید به کمکم و بعد خب ناچار شد که به زندگی خودش پایان بده. بریم بخش‌هایی از این لایو و این اتفاق رو با هم ببینیم، برگردیم بیشتر راجع بهش صحبت بکنیم. آرش طرف غیرت دارن بیان الان فتان خالد غیرت نشون بدن، شلوغ از کنن اول بیان لازم تحقیمه اصلا با قرآن همه زنم نزنم خود تسلیم بشه، تسلیم اینا هم جان خب اینو نه آقا اینا خود تسلیم هم تیر برده اگر 10 دقیقه پیش بازم چند تا همین چی می‌بینی 4 تا ماشینه 4 تا بابا یکی فقط یک گان بیاد. خب برو الان اون وقت کرا قاطبی؟ نه واقعا نه خود نه اشکاور زنیم چیا؟ بری مثلا حاضر یا من ناموسم یا برو آقا تحصیل دار یا راتا نبر یا برو ناموسم یا بنا اینا هم حیران هم موتوریا ولی اینا مال جای نیست بس محلو بیتاسی آقا تحصیل هیچ راه نداره ای بابا خود کش یا خیلی ویدیوی دردناکی بود، خیلی ویدیوی تأثیر برانگیزی بود. 2 تا نکته رو علی توضیح بدیم. یکی این که آخر ویدیو که سیاه شد ویدیو ادامه داره، اما ما تصویرش نمیتونیم به خاطر محدودیت‌های قوانین رسانه‌ای نمیتونیم تصویرش رو متاسفانه پخش کنیم. دقیقاً. حتی بهترم است که تصویر نبینیم چون واقعا تصویر قشنگی نیست اینکه یک نفر جون خودش رو بگیره. یکی این توضیح و یکی این که من به خاطر که یه ابهاماتی پیش اومده بود میخوام این نکته رو تاکید بکنم که ابوال در تمام این ثانیه ها و این دقایق میگه که دوستان میخوان تسلیم بشن و تیراندازی نکنید. اون فکر میکرد هدف خودشه و هدف اصلا دوستانش نیستن، یعنی حکومت به دنبال او بود. دقیقاً. و بعد حتی حسین مهری دوستش بهش میگه که آیا میخوای تنها بمونی و اون بهش میگه برو. یعنی هدف تسلیم شدن خودش نبود، هدف این بود که دوستانش رو که فکر میکرد هدف نیستن از این اتفاق دور بکنه. مدیا من فکر میکنم خیلی ها و خودم واقعا نمیدونستم، یعنی شاید انقدر اطلاعات نداشتم از اینکه ابوال کورکور کی بود، اصلا چرا حکومت دنبالش بود، چرا اینطوری ریختن تو محل سکونتش محاصره کردن. برای اون توضیح بده اصلا ابوال کورکور اول همه کی بود ماجرا برمیگرده و چی شد که به اینجا رسید. ماجرا شاید باید اینو توضیح بدیم که برمیگرده به سال 1401، اعتراضات 1401. خب اینا یک گروه دوستانه بودن که ابوال شاید اون برادر بزرگه، نه به لحاظ سنی، اونی که از همه بیشتر قبولش دارن بود. و تو اعتراضات آبان ماه فراخوانی که دادن برای 24 و 25 در ایزه که مردم به خیابان بیان برای همدردی کردن با خانواده های کشته شده های آبان 98. خب این گروه 6 نفره دوستانه هم اومدن و در اعتراضات شرکت کردن و مثل جوانای دیگه ایزه. و خب این خشم حکومت رو خیلی برانگیخت، باعث شد که 25 حکومت برای مقابله با این جوانها اومد توی خیابون و توی یک خیابان، یعنی خیابان حافظ، 7 نفر رو به قتل رسوند در مدت زمان کوتاهی. و باز این 6 نفر، این
6 دوست و یار تلاش میکردن که مردم رو نجات بدن، از جمله مثلا یه عروس و داماد. یعنی روزی که کیان پیرفلک به همراه 6 نفر دیگه در ایزه دقیقاً تیر خوردن و کشته شدن. بله دقیقاً. یک زن و شوهر دیگه بودن، شوهر با تیر مستقیم مامورای امنیتی کشته شد. عروس خانم رو هم میخواستن خفه کنن مامورای امنیتی که این 6 نفر مثلا اومدن و نجاتشون دادن. از اون به بعد ماموران به شدت دنبال این 6 دوست بودن. خب حامد سلحشور یکی دیگه از جاویدنامه‌های ایران، اون شب تعدادی از اینها رو منتقل میکنه از ایزه بیرون. بعد از 2-3 روز حامد رو پیدا میکنن، مقابل چشم نامزدش او رو میزنن و در واقع میبرن نصف شب. پدرش رو هم میبرن که در بیابانها خاکش کنن و خاکش میکنن. دوباره این 6 دوست میرن او را در میارن از توی خاک، پیکرش رو برمیگردونن به مردم ایزه که با احترام و در آرامستان به خاک سپرده میشه. اما بگیم که این 6 نفر سرنوشتشون چی شده؟ الان میخواستم همینو بگم. یکی از اونها رو خیلی فکر کنم اغلب خیلی خوب میشناسن، مجاهد کورکور که در زندان هم هست و الان محکوم هم هست و عکسش رو هم داریم میبینیم. او یکی از این 5 یعنی 6 نفر که یکیش ابوال بود و یکی مجاهد کورکور. اما 5 نفر دیگه یکی محمود احمدی بود که باز تصویراش رو داریم میبینیم. حسین سعیدی نفر بعدی است. مصطفی احمدپور یکی دیگه از این کشته شده هاست. حسین طهماسبی یا کمر طهماسبی و مهدی الماسی. همه این 6 نفر در واقع به جز مجاهد کورکور همه کشته شدن. از همون لحظه‌ای که اونها رو ردگیری میکنن، محمود احمدی و حسین سعیدی رو در پرسوراخ میکشن، مجاهد رو دستگیر میکنن. مصطفی احمدپور میره به کوکیلو بویراحمد، وقت برگشت او رو در جاده براش کمین گذاشته بودن و میکشن. حسین طهماسبی و مهدی الماسی رو هم که مخفی شده بودن در بالای یک مغازه‌ای در ایزه پیدا میکنن و او رو هم میکشن. من یادم صحبت میکردی میگفتی که 3 نفر از اینا هنوز پیکرشون هم به خانواده‌هاشون ندادن. در واقع 4 نفرشون پیکرشون هیچ وقت به خونه بر نگشته، چون الان خب حمید هم همین اتفاق براش افتاده. با حمید میشن 4. بله 4 نفر. مجاهد که زنده است، 1 نفر به خاک سپرده شده ولی پیکر بقیه رو تحویل ندادن. من راجع به دیروز اگر بخوام بگم، خب بعد از این که تو لایو اعلام کرد ابوال که بیایید کمک کنید، مادر ابوال هم میره در اون اطراف، مردم هم میرن تلاش میکنن با سنگ، خب ولی وقتی رفته بودن در واقع دیگه ابوال کشته شده بوده. سعی میکنن که حداقل نذارن پیکرش رو ببرن، چون مردم نمیخواستن سرنوشت اون 3 تا پیکر دیگه برای ابوال هم تکرار بشه. اما متاسفانه پیکرش رو به اهواز انتقال دادن. مردم هر چه تلاش کردن نتونستن پیکرش رو بگیرن. من میخوام یادآوری کنم که وقتی که رئیس دولت 13 آقای رئیسی رفته بود ایزه، خواهر محمود احمدی در اون جمع حاضر شد، عکس برادرش رو جلوی رئیسی برده بود، میگفت همه که اینجا هستن یه پولی چیزی میخوان ازت، من 4 تیکه استخون برادرم رو میخوام، استخونای برادرم رو به هم برگردون. و یه اوج رذالت یه حکومته که طرفو میکشه، حتی پیکرش هم به خانوادهش نمیده که حداقل خانواده تسلی خاطری داشته باشن، جای مشخصی برای رفتن، درد و دل کردن با عزیز از دست رفتشون داشته باشن. و این یه چیزیه که تمام این خانواده ها تاکید کردن که صدای ابوال باشید، نذارید که پیکر او هم مثل پیکر فرزندان ما در واقع ناپدید بشه. یه نکته دیگه هم که میخوام قبل از اینکه بریم سراغ مهمون امشبمون بگم اینه که بچه‌های ایزه، مبارزای ایزه یا مبارزای شهرهای دیگه اصلا گمنام نیستن، میشه پیداشون کرد، میشه با واسطه یا بی واسطه باهاشون ارتباط گرفت. اینی که ما ارتباط نگیریم بعد نمیتونیم بنویسیم گردن. من همین رو میگم، تو یه مستند ساختی در من تو به اسم مستند ایزه که بیشتر اطلاعاتی که اون مستند باهاش ساختی از همین بچه‌هایی بود که در اونجا دارن مبارزه میکنن. من نمیدونم چقدر با این 6 نفر اصلا صحبتی داشتی، با واسطه یا بدون واسطه. میخوای در مورد اونم یه توضیح کوچیک بده که بعد بریم با دقیقاً اون موقع 3 تا
از اینها هنوز زنده بودن، به هر صورت اونها حاضرن ارتباط بگیرن، حالا یا بدون واسطه اگه امکانش رو داشته باشن، اگه نداشته باشن، اگه امکانش رو نداشته باشن خب با واسطه ارتباط برقرار میکنن، اگه نه بی واسطه ارتباط برقرار میکنن. یعنی اصلا اینجور نیست که ما بخوایم بگیم اونها نمیخوان ارتباط بگیرن یا نیستن یا ما نمیتونیم بفهمیم. اینکه خیلی از این دوستان وزارت خبرنگار گفته بودن که من اصلا کجا بود و ما نمیدونستیم و نمیشناختیم. تمام این مدت علی بودن، مبارزه کردن، همیشه خواستن که رسانه ها صداشون باشن، ولی خب این که صداشون گویا که کسی نبوده. اما برای اینکه بیشتر بدونیم که ابوال یا حمید کورکور کیه، من با یکی از دوستانش که شاید تا آخرین روزها هم باهاش گفتگو می‌کرد و در تماس بود، ازش خواهش کردم امشب همراه ما باشه. شهراد اسدی همراه ماست که ما باهاش راجع به ابوال گفتگو کنیم. درود بر شما. درود بر شما. ممنون که همراه ما هستید. من میدونم که شما شرایط اصلا خوبی رو ندارید، اما ممنون که پذیرفتید امشب همراه ما باشید. اول برام از ابوال یا همون حمید کورکور بگید، او اصلا کیه؟ چجور میشه که مبارزه رو شروع میکنه به این شکل؟ من قبل از هر چیز درود میگم به ملت ایران، ملت شریف ایران. در مورد ابوال کورکور یا همون حمید کورکور، من اگر بخوام چیزی بگم، من میتونم بگم ایشون یک شهروند ایزه‌ای بود، یک آدمی بدون حاشیه که داشت زندگیشو میکرد مثل همه آدم‌هایی که توی ایزه هستن و مثل همه اونهایی که در ایزه هستن، با فقر، بیکاری، فساد اداری، چیزی که در همه جای ایران هست، دست و پنجه نرم می‌کرد. در واقع ابوال از روزی که اعتراضات در ایران شروع شد بعد از کشته شدن مهسا امینی، اون هم مثل دیگر عزیزانی که در ایزه خونشون به جوش اومد و فکر کردن که یک سهمی رو باید ادا بکنن در راه اون اتفاقی که در ایران داره میفته، اینها در خیابان حضور پیدا کردن و بیشتر ابوال و بچهای دیگه‌ای که حالا حمید باید بگم، اینها بیشتر نقش در واقع حمایت اون جمعیت پرشور مردمی داشتن که توی خیابان بودن. اما آقای اسدی گفت آیا حمید این امکان رو نداشت که از کشور خارج بشه، با توجه به اینکه 5 دوست دیگرش رو کشته بودن و میدونست جون خودش در خطره و مجبور شده بود که طی این مدت مخفیانه زندگی کنه؟ آیا نمیتونست از کشور خارج بشه؟ امکانش رو نداشت یا چه؟ 100% مدیا جان، اصلا در این موضوع هیچ شکی نیست. ایشون همه جوره حمایت میشد که از ایران بخواد خارج بشه. من خودم کسی بودم که بارها و بارها بهش پیشنهاد دادم که بخواد از ایران خارج بشه. از یه جایی به بعد من واقعیتش دیگه این موضوع رو متوقف کردم، چون با مخالفت شدیدش یعنی مواجه شدم و واقعیتش دیگه ترس اینو داشتم که حتی ارتباطش رو با من قطع کنه، به خاطر اینکه شدیداً معتقد بود که من برای ایران دارم میجنگم و به هیچ عنوان سنگرمو خالی نمی‌کنم و جایی نمیرم. من اینجا به دنیا آمدم و برای اینجا میجنگم تا لحظه‌ای که نفس میکشم، وگرنه 100% شرایطش رو داشت، ما میتونستیم کمکش کنیم مثل خیلی‌های دیگه که از ایران خارج میشن، ولی که هر بار با مخالفت شدیدش در واقع مواجه شدیم. آیا اسدی میشه برام یه توضیحی هم بدید برای همه ما از مبارزه مردم ایزه و اینکه از کی شروع شده؟ آیا هنوز هم آدم‌هایی هستن مثل ابوال، مثل مجاهد، مثل حسین سعیدی یا بقیه جاویدنام‌های ایران؟ بله 100%. ببینید مدیا جان، من اگر در مورد پیشینی مبارزات ایزه بخوام بگم، خب خیلی اگر بخوایم برگردیم به عقب، ما یک ارگانی داشتیم در دهه 60 به اسم کمیته که تا حالا دهه 70 هم تقریبا ادامه داشت. اولین درگیری شدیدی که من میتونم بگم بین شهروندای ایزه با حکومت و اون شکل اتفاق افتاد تو اون دهه بود، به خاطر کشته شدن یک جوان ایزه‌ای که کلا این نیروی کمیته رو از شهر بیرون کرد. پس از اون خب ما سال 88 رو داشتیم، 96، 98 و این 1401، یعنی حضور مردم ایزه پرشور همیشه بوده، بدون اینکه یعنی لحظه‌ای بخوان درنگ بکنن در این که ما وظیفه‌ای داریم در قبال این خاک و باید در خیابان حضور داشته باشیم. ولی خب قبلا مثل تمام جاهای دیگه ایران
به خاطر اینکه به هر حال ما تکنولوژی این فضای مجازی رو نداشتیم یا رسانه‌های دیگه‌ای رو کلا به این شکلی که الان هست و میتونیم ازش استفاده کنیم نداشتیم. خب اونجوری اصلا بهش پرداخته نشد یا به اون شدت اون چیزی که ما باید ازش به دست می آوردیم از اون صحنه‌های وحشتناکی که در قبلا هم اتفاق افتاده متاسفانه به دست نیومد تا اینکه 1400 من فکر میکنم که گویای همه اتفاقاتی که در ایزه هستش. آقای اسدی برای ما بگید که آرمان یا هدف حمید چی بود و چه رؤیایی رو تو سرش میپروروند که مبارزه رو به این شکل ادامه داد؟ ملیه جان، من تمام قد میتونم بگم که اول یک ملیگرای محض بود، پادشاهی خواه. شما اصلا عکسایی که از اول داره الان دست به دست میشه توی فضای مجازی کاملا نشان دهنده این موضوع هست. متاسفانه یک سری جناح‌ها و گروه‌های هستن که میخوان اول رو حمید عزیز رو مصادره کنن به اسم خودشون. نمیدونم، من یه چیزایی میشم واقعا تعجب میکنم، مثل گروهک الهوازی یا مثلا مجاهدین خلق. مجاهدین خلق کسی بود که به محض اینکه اتفاق افتاد به خود من پیام دادن، یکی چند تا از پیجاشون به خود من پیام دادن که من واقعا اینقدر در شرایط وحشتناکی بودم که یک برخورد خیلی تندی هم کردم که اینا به من گفتن که به ما بگو چی شده. گفتم اصلا به شما ربطی نداره. ابوال کورکور یک سراپا پادشاهی خواه و ملیگرای محض بود. شما عکساش هم با پرچم شیر و خورشید تاجدار دارین میبینین. ابوال برای ایران جنگید، نه برای ایزه. سراپا برای ایران بود. آرمان‌های ابوال، ببینید من با ابوال وقتی صحبت میکردم با حمید، چیزایی که میگفت که شهراد من یک زندگی راحت میخوام، یک زندگی آروم میخوام، من دنبال آرامشم، من خواسته های عجیب غریبی ندارم، من یک جایگاه خاصی نمیخوام، من دنبال اینم که به عنوان یک شهروندی که توی ایران داره زندگی میکنه از اون حق و حقوقی که باید داشته باشم بهره مند بشم، در آرامش زندگی بکنم مثل همه کشورهای دیگه که از منابعشون استفاده میکنن برای مردمشون و من دنبال اینم. و به عنوان آخرین سوال آقای اسدی، از سه دوست دیگه همراه ابوال آیا خبری هست؟ آیا میدونید که دقیقاً چه اتفاقی افتاده؟ چون یه زمزمه های شنیده میشه، اما آیا خبر موثقی هست؟ ببینید، سه تا دوست دیگه من اسامیشون رو خب اینجا یادداشت کردم: حسین مهری، سهراب احمدی، رضا عبدالله زاده. متاسفانه تا این لحظه هیچ اطلاعات خاصی ما از این دوستان نداریم. من یه نکته‌ای رو باید اشاره کنم که البته قبل شما در پخش اون ویدیو عنوان کردین این موضوع رو. دوستان اول حمید و خود حمید دارن فریاد تسلیم دارن سر میدن و متاسفانه نیروهای سرکوب جمهوری اسلامی و سپاه تروریستی پاسداران هیچ اهمیتی به فریاد این عزیزان نمیده و داره شلیک میکنه. ما نمونه های این نمونه بارز جنایت جنگیه. شما در بدترین و شدیدترین جنگ هایی که در طول تاریخ رخ داده هم برین نگاه بکنین، موقعی که یک شخصی دستشو بالا میبره و فریاد تسلیم سر میده همه چی متوقف میشه و امان میدن به اون شخص. ولی متاسفانه نیروی جمهوری اسلامی، نیروی سرکوبگر رژیم آخوندی متاسفانه از این کمترین حق و حقوق یک شرایط جنگی که یک نفر درش قرار میگیره هم دریغ کردن برای این دوستان. پس از اون یک پیامی رو من دریافت کردم همزمان با این اتفاقات که یک عزیزه به من گفت که شهراد صدای انفجار بسیار شدیدی اومد که ما اون لحظه نمیدونستیم داستان چیه، تا اینکه بعد یکی از دوستان به من پیام داد، گفت یکی از بچه‌ها رفته دیده کل پشت خونه، یعنی اون قسمتی که شما کمد قرار داره پشت سرش که توی تمام لایو این اینستاگرام هست، با اون دیوار کاملا منفجر شد. دقیقاً این اتفاق زمانی رخ داده که اول متاسفانه به زندگی خودش حمید پایان داده و دوستان دیگه داشتن از راپله بالا میرفتن. خودتون تو لایو مشاهده کردین. ما به خاطر این موضوع تا این لحظه واقعا خبر مستندی در موردشون متاسفانه نداریم. فقط یکی از دوستان که مطمئن هم نبودن گفتن که فکر میکنن که حسین مهری یه تیر خورده بود. ممنون، متشکرم. سپاس از شما آقای شهراد اسدی، دوست حمید کورکور که امشب همراه ما بودید. زنده باشید. من میتونم فقط اگه یکی دو دقیقه وقت اضافه داشته باشم چند تا موضوع دیگر رو عنوان کنم. من جدا از این لطف میکنید،
من جدا از این مسائلی که هست جدا از ایمان خدری یادی بکنم. ایمان خدری عزیز ما الان 6 روزه متاسفانه هیچ خبری ازش ما نداریم. من از واژه بازداشت استفاده نمی کنم. بازداشت به چیزی میگن که یک احضاری، یک نامه‌ای برای کسی ارسال میشه و ایشون تشریف میبره یا میان در خونه، با رعایت اون موازین قانونی یک شخصی رو بازداشت میکنن. این عزیز ما روبوده شده. الان 6 روز ما هیچ خبری ازش نداریم. دیشب یکی از بچه‌ها اطلاع دادن که یک پیامی رو که روی واتساپ براش فرستاده بودن مثل اینکه دیده شده و ما این حدس رو میزنیم که خب نیروهای اطلاعات سپاه شروع کردن گوشیش رو روشن کردن و شروع کردن به در واقع بیرون کشیدن اطلاعات گوشی یا اینکه بفهمن چه کسانی باهاش ارتباط دارن. موضوع دیگه ایوب غیبی پور هستش. الان 4 ماه ایوب مثل دقیقاً ایمان خدری یک جا بودن، تو یک بند سیاسی بودن، زندان شیبان اهواز. ایوب عزیزم 4 ماه که دوباره بازداشت شده، کسی که با 3 میلیارد سند آزاد بود. من نمیدونم واقعا چطوری شما یک کسی رو به قید وثیقه آزاد میکنین، دوباره میریزین به شکل وحشیانه‌ای بازداشت میکنین و هیچ تعهدی در قبال قوانین خودتون هم ندارین. ایوبی که توی زندان با مسمومیت شدیدی روبرو شده بود، به درمانگاه به بیمارستان میبرن، ایشون رو عمل جراحی میکنن و با شکم شکافته برش میگردونن همونجوری به زندان بدون هیچ مراقبت خاصی که اگر واقعا همت بعضی از بچه‌ها توی زندان شیبان نبود شاید اصلا این عزیز الان در بین ما نبود، چون شدت عفونت و جراحاتش خیلی زیاد. بله، سپاس از شما آقای شهراد اسدی که امشب همراه ما بودید. زنده باشید. من از همتون تشکر میکنم بابت زحماتی که میکشین و ازتون میخوام که صدای ایزه باشین. ما مبارزان زیادی همچنان داریم مثل حمید کورکور. اگر به اسامیشون اشاره نمی‌کنیم به خاطر مسائل امنیتی هستش. ایزه واقعا نیاز به حمایت داره. من ازتون خواهش میکنم اون کسانی که دستشون باز هستش اونجوری که میتونن از ایزه حمایت کنن و به خصوص مبارزانش. حتما ما تلاشمون رو خواهیم کرد که صدای فرزندان ما در ایزه باشیم. ممنون از شما. بله، اما یه نکته دیگر رو هم من سریع بهش اشاره بکنم که حکومت تمام این مدت تلاش کرده که بگه این 6 فرزند ایران، این 5 جاویدنام و مجاهد کورکور، در واقع کیان پیرفلک و 6 جاویدنام دیگه رو که 25 دقیقاً کشته شده رو به قتل رسوندن، در حالی که همه این خانواده ها تأکید کردن که ما دیدیم کسایی که به فرزندان ما شلیک کردن و اونها نبودن. این خیلی مهمه که بدونیم. من میگم که ما واقعا تلاشمون اینه که صدای همه فرزندان ایران باشیم، نه فقط فرزندان ایزه، همه فرزندان ایران. روح همه از دست رفته ها در راه آزادی ایران شاد باشه و باز هم به هر خانواده هاشون برای بازمانده هاشون آرزوی صبر